السلام بر رسول و آل و اصحابش تمام. الله سبحانه و تعالی مخلوقات را آفرید و در بهترین و عالی درجه ترین محکم و متقن مخلوقاتش را زیبا پروردگار عالم آفرید. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض. البته پروردگار شما پروردگار است که آسمان ها و زمین ها را در 6 روز آفرید. ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار. شب را با روز میپوشاند. یطلبه حثیثا. شب و روز هی همدیگر می آید. یغشی اللیل النهار یطلبه حثیثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. و آفتاب و ماهتاب و ستارگان را آفرید. فرمانبردار امر پروردگار است. الا له الخلق والامر. آگاه باشید خلق از آن الله است. الا له الخلق. آگاه باشید این مردم مخلوق ها از آن خدا است. دیگر نگاه خدای نیست که صاحب مخلوق باشد. الا له الخلق والامر. امرم از آن خدا است. فرمانم صاحب فرمان حقیقی که اجرا شونده است این الله است. الا له الخلق والامر. آگاه باشید خلق از آن خدا است. امر فرمانی که بیچون و چرا اجرا می شود از آن خدا است. مبارک است پروردگار عالمیان. الله تعالی خودش یک تا است ولی مبارک است. اگر یک فرزند داشته باشد و خدا همون فرزند اگر مبارک گرداند، چطوری که دعای رسول الله علیه السلام است فرزند شما را فرزند مبارک گرداند خدا میکرد. اگر مبارک شود جای صدها فرزند میگیرد. اگر بی‌برکت شود صدها فرزند از به دنیا آمدنش مادر و مادر پشیمان میشد. مبارک خدا مبارک است. خودش یگانه است. بی یاری، بی مشاور، بی مصلحتچی، بی شریک تمام مخلوقات آفرید. جل جلاله و تقدست اسماؤه. پس مبارک است پروردگار شما، پروردگار تمام عالمیان است. در جای دیگر خدا که فتبارک الله احسن الخالقین. مبارک است اون پروردگاری که بهترین سازنده هاست. آره بعضی سازنده های هم داریم، مثلا من نقلیات می سازم یا من جهازها را ساختیم، اینها هم خالق هستند. لیکن فرقیت بین این خالق و آن خالق است. بنابراین پروردگار عالم در چند جای قرآن کریم به مبارزه دعوت کرده است. هذا خلق الله فارونی ماذا خلق الذین من دونه. این خلق خدا هست. وقتی که خلق آسمان ها و زمین ها و بیستون آفریدن آسمان و در بالای زمین دریای و درخت های و کوه های آفریدنش پروردگار ذکر کرد، ثانی گفت که هذا خلق الله. این خلق خدا هست. فارونی برای من نشان دهید ماذا خلق الذین من دونه. خداهایی که شما الله تعالی مولا آنهای برای خود خدا گرفتید چی آفریدیم؟ یا در جای دیگر پروردگار عالم خداهای شما لن یخلقوا ذبابا. پشه آفریده نمیتونند. پشه آفریده نمیتونند. ولی اجتمعوا له. اگر تمام خداهایی که غیر الله تعالی خدا گرفته شده است همشان جمع شما یک پشه آفریده نمیتونند. مرحبا نمیتونند. خدا میگوید که همین دلالت میکنند که اونها خدا نیستند. یکی از مخلوقات پروردگار عالم که به عظمت و جلالت و یگانگی و هستی پروردگار عالم دلالت میکند این شب است. صحبت
ما تقدم درباره جمعه درباره آسمان که همه میبینن صحبت کرده بودیم. صحبتی بعد این درباره زمین بود که همه درباره زمین میگردیم و حس میکنیم و میبینیم و اصل انسانیت هست. و صحبتی امروزه در اطراف شب که همه بچه با چشم خود میبینن، حس میکنن ولی تعامل نمیکنن، یا مراتبه درباره شب فکر نمیکنن. امروز انشاءالله در اطراف این مخلوق عظیم پروردگار که دلالت به وجود خدا و عظمت خدا و قهر خدا و محکمی خلق خدا و بزرگی خدا و واقعا سازنده ترین ذات، بهترین سازنده بودن خدا دلالت میکند این شب است. پروردگار عالم و آیت لهم اللیل نسلخ منه النهار فاذا هم مظلمون. در سوره یاسین است، برای چه یاسین نیست. و آیت لهم اللیل یکی از علامت‌هایی که بودن خدا را اثبات میکنه. کسی که اگر با خدا ایمان نداشته باشد، قرآن بر کافرهای مکه نازل شده. در زمان کافرهای مکه، مشرکای مکه در مکه مکرمه که قرآن نازل شد، بیشتر مسئله های متعلق به همونها مشرکین عرب و عمومی دنیا را در بر میگیرد تعلق داشت. و آیت لهم اللیل یکی از علامت‌های هستی خدا و قدرت خدا و عظمت و جلالت خدا این شب است. نسلخ منه النهار، شب روز ما از شب کشیده میگیریم. چطوری که نسلخ گفته در لغت عرب پوست رو از تن جدا کردن نسلخ میکشیم. ما چطوری که پوست رو از تن میکشیم همین گونه روز رو میکشیم. فاذا هم مظلمون، ناگاه مردم در شب قرار میکنن. من سوره یاسین برای خواندن و برای در وقت مرگ قرائت کردن نیست، برای معناهاش دانسته تأمل کردن است و عمل کردن است که خدا ما را به این امر کرده است که این آیت 37 سوره یاسین دلیل هست به آنهایی که به هستی پروردگار و قدرت پروردگار ایمان ندارند. خدا میگه که این شب خودش دلیل است. شب بینند و خدا را بینند. اقسم الله بولوجه علی النهار شیئا فشیئا من دون افزاع للبشر. پروردگار عالم به شب قسم یاد کرده است در 7 جای قرآن کریم. حتی محقق کتاب تبیان گفتند که پروردگار عالم به یگان مخلوق بسیار سوگند یاد نکرده است مثل شب. ما در صحبت ما تقدم گفتیم که پروردگار عالم به یگان مخلوق بسیار سوگند یاد نکرده است مثل آسمان. واقعا آسمان بزرگتر است و عظیمتر است و سوگند پروردگار زیادتر است نسبت شب، لیکن شب بعد آسمان نیست. این پروردگار عالم بارها ما در صحبت‌ها تکرار کردیم که وقتی که به مخلوقی از مخلوقاتش اگر سوگند یاد کنند دلالت به بزرگی اون مخلوق میکنند و همین گونه دلالت به بزرگی پروردگار میکنند. خدا در قرآن کریم به خودش قسم میخورد. مثلا والسماء و ما بناها، قسم به آسمان و قسم به پروردگار آسمان. در اینجا به خودش قسم میخورد، هم به آسمان هم به سازنده آسمان. یا در جای دیگر فوربک، قسم به پروردگارت ای محمد صلی الله علیه وسلم، قسم به پروردگار تو. یعنی کی پروردگار محمد؟ الله. در اینجا ای و ربی، قسم به پروردگارم بود. یعنی به پروردگار قسم یاد کرد و به مخلوقاتش اگر قسم یاد کنند دلالت به بزرگ بودن اون مخلوق و وقتی که مخلوق که بزرگ است سازنده اون مخلوق با عظیمتر است، بزرگتر است. بنابراین پروردگار قسم به شب هر وقتا که آهسته آهسته فرا میگیرد از غیر ترسانیدنی بشر کرد. واللیل اذا عسعس، قسم به شب هر وقتا که آهسته آهسته فرا میگیرد. این بزرگ است. اگر شب یک باره
برای شما ماننده که چراغ خاموش میشه یک بار شب بیاد دیگه مردم میترسن. حتی مثلا در نقلیات باشید حتی دست و پا میخورید برای درگرانیدن چراغ خودتون یک بار اگر شب بیاد. بنابراین خدا به آهسته آهسته آمدن شب قسم یاد واللیل اذا عسعس. ثانی پروردگار عالم با شب قسم یاد کرد هر وقتا که آفتاب تابان که اینقدر مخلوق عظیم است و تمام زمین روشن میکند و گرم میکند، نور آفتاب را شب یگانه چیزی که میکشد. واللیل اذا یغشی، قسم به شب هر وقتا که نور آفتاب را میکشد. کی میتواند کشد؟ غیر پروردگار عالم و غیر مخلوقی که خدا آفریده است نور آفتاب پیش بگیرد. واللیل اذا یغشی، قسم به شب. خدا که به شب قسم خورده است این دلالت میکند که مخلوق بزرگ بوده است. باید ما درباره معلومات دانیم و تفکر بکنیم چگونه پروردگار آفریده است. واللیل اذا یغشی، قسم به شب وقتی که نور آفتاب را میپوشاند. در جای دیگر پروردگار عالم واللیل اذا یغشی، قسم به شب هر وقتا که مخلوقات را میپوشاند. دیگه هیچ چیزی نمیبینید. در روز میدیدید وقتی که شب که شد همه جای پوشانید با پرده خود دیگه نمیبینید. بزرگی شب است. پروردگار عالم به این صفت شب نیست قسم یاد کرد. و اذا غطى الخلائق بظلامه واللیل اذا یغشی و اقسم به اذا سکن فاظلمه. ثانی باید مرتبه دیگر پروردگار عالم قسم یاد کرد هر وقت که شب تمام جاها رو فرا گرفت و آرام شد. ما گفتیم که شب آهسته آهسته می‌آمد و آهسته آمدن این شب پروردگار قسم یاد کرد. اکنون وقتی که سکونت گرفت، آرام گرفت و تاریک شد، قسم یاد کرد. واللیل اذا سجى، قسم به شب هر وقت که آرام گرفت و تاریک شد. و اذا جمع ظلامه وادلهم، وقتی که شب تمام تاریکی خود جمع کند سیاه شود، بار دیگر پروردگار عالم قسم میخورد واللیل و ما وسق، قسم به شب هر وقت که سخت سیاه شود تاریک شود. و اذا کشف غطاءه عن الخلق فاستناروا، وقتی که شب قفا گرداند و مردم به روشنی رفتند بینند شب پشت خود را گردانیده رود، پروردگار عالم بار دیگر سوگند یاد کرد واللیل اذ ادبر، قسم به شب هر وقت که میرود. و مراتبه هفتم واللیل اذا یسر، قسم به شب هر وقت که آید و رود. هم به آمدنش و هم به رفتنش پروردگار عالم سوگند یاد کرد. واقعا پروردگار به هر چیزی که قسم یاد کرده است آن واقعا بزرگ است. مثلا پروردگار در یگان جای قرآن کریم به دنیا که اینقدر عظیم است، اینقدر قیمت بها هست، در زیر زمینش کنزها هست، سوگند یاد نکرده است و دنیا نگفته است. قسم به دنیا نگفته است یا قسم به پول و مالی که شما عقیه هم بهشتان نگفته است. 7 جای قرآن کریم اگر پروردگار به شب سوگند یاد کرده باشد، واقعا بعد آسمان دیگر یکم مخلوقی نیست که پروردگار با او بسیار سوگند یاد کرده باشد مثل شب. حتی به ستاره های شب و ماهتاب شب پروردگار قسم یاد کرده است. و القمر، قسم به ماهتاب و قسم به ستاره ها. حتی بعضی ستاره ها رو با علایه زیدیم. یک سوره به نام ستاره ها مانده، یک سوره به نام ماهتاب، یک سوره به نام شب. دلالت به عظمت شب و دلالت به اهمیت پروردگار به شب میکند. بنابراین این شب یکی از علامت‌های بزرگ است، علامت‌های بودن خدا و عظمت خدا و جلالت خدا است که مردم را دعوت میکند که الله تعالی را یگانه عبادت کنند. خدا میگوید که در سوره لقمان الم تر ان الله یولج اللیل فی النهار و یولج النهار فی اللیل. ای مردم، یا مراتب شما نگاه نمیکنید می
الله تعالی شب به روز می‌دارد، روز به شب می‌دارد. یعنی اون همین گفته دعوت و تفکر کردن در شب، دعوت به قدرت پروردگار در آوردن شب و در آوردن روز ما و شما رو کرده ایستاده است. و شب را از مهربانی پروردگار اعلام کرده است در قرآن کریم. شب و دادن شب برای ما و شما دلالت به مهربانی پروردگار می‌کرد. الله تعالی میگه من رحمتی جعل لكم اللیل و النهار لتسکنوا فیه. از مهربانی پروردگار است برای شما شب و روز داد. مقصد یا شبی سرمدی ابدی یا روزی سرمدی و ابدی نمادو، بلکه شب و روز دادگی پروردگار دلالت به مهربانی پروردگار می‌کند و رحم پروردگار می‌کند و تقلیب شب و روز یعنی گردانیدن شب و روز دلالت به قوت پروردگار و محکمی ملک پروردگار، مستحکم بودن ملک پروردگار به دلالت می‌کند. خدا میگوید که بنابراین تحدی کرد، مبارزه دعوت کرد با همراهی علم که کسی به مبارزه مقابله نمی‌کند. خدا با قرآن همین گونه کار کرده است. این در لغت عرب و در اصطلاح قرآن تحدی میگوید. خدا با مشرکین عرب تحدی کرده است، یعنی دعوت به مبارزه کرده است. لئن اجتمعت الانس والجن على ان یأتوا بمثل هذا القرآن، میگوید پیامبر اگر تمام انسان‌ها و جن‌ها جمع شوند تا اینکه مثل این قرآن بیارند، نمیتوانند یک آیت بیارند اگرچه بعضشان و بعضشان یاری دهند. تمام جن‌ها تمام انسان‌ها در یک جا جمع شوند با مشورت و مصلحت و با اون بزرگایی که در بینشون هستند همشون یک تا شده آیت قرآن بیارند، مرحمت نمیتونن تا روز قیامت نمیتونن. همین گونه قرآن که سخن خدا است، اون مخلوق نیست مانند شب، لیکن شب از بزرگترین مخلوقات پروردگار است که خدا با مشرکین تحدی کرده و مبارزه دعوت کرده است. یعنی مرحمت، کی میتواند شبی که من آفریدم مبدل به روز کند، یا روزی که من آفریدم قل ارأیتم ان جعل الله علیکم اللیل سرمدا الى یوم القیامه من اله غیر الله یأتیکم بضیاء. ای پیغمبر برای این مشرکین عرب، برای تمام کافرها برآمده گو که اونایی که به زیر پروردگار سر تعظیم نمی‌کنند، هستی خدا، قدرت خدا، عظمت خدا، جلالت خدا اقرار نمی‌کنند و انکار می‌کنند، برای اینها گو که این جعل الله علیکم اللیل سرمدا الی یوم القیامه، اگر شب را الله تعالی ابدی تا روز قیامت گرداند، شب یکسره، من اله غیر الله، کی خدایی که یأتیکم بضیاء و غیر الله تعالی هست میگم خدایی که برای شما روشنی می‌دهد. کیست؟ تحدی. من میتونم گفتم به آمده که هست میگفت نیست، تا این روز هیچ کس نداده است، نمیتونم. این دلالت به بزرگی پروردگار میکنه. والله یقدر اللیل و النهار، مقدار شبم در دست پروردگار است، مقدار شب و روز میگذاشتگی ذات الله تعالی است. از رحمت پروردگار است که اگر خدا خواهد میتونست یک ساعت روز دهد با یک ساعت دیگه شب دهد، با یک ساعت دیگه روز دهد با یک ساعت دیگه شب دهد. تصور کنید اونایی که کارشون در جای دور است میرن که گشت شب میشه، با یک ساعت منتظر میشن تا روز شده روز شد با گشت کار من چیکار میشه. والله یقدر اللیل و النهار، سوره مزمل است، قرآن خوانید. والله یقدر اللیل و النهار، الله تعالی مقدار شب و روز میگذارد، یگان کسی دیگر نیست. و تفکر کردن در اداره این مخلوق عظیم باز ما را به عبادت خدا و یاد خدا و شکر خدا دعوت می‌کند. در سوره فرقان خدا میگوید و هو الذی جعل اللیل و النهار خلفة لمن اراد ان یذکر او اراد شکورا. الله تعالی ذاتی است که شب و روز را پی هم دیگر گردانید. روز که رفت شب میآید، شب که رفت روز میآید. لمن اراد ان یذکر او اراد شکورا، برای آن آدم‌هایی که میخواهند پند گیرند، میخواهند ذکر خدا کنند، میخواهند شکر نعمت‌های خدا کنند، مرحمت پروردگار
پروردگار شب و روز داده است، در این شب و روز عبادت کنند و بر آمدن شب و آمدن روز و مراتب با نظر دوراندیشانه نظر بکنند. و شب منتی از جانب پروردگار است. منت، نعمت‌های پروردگار زیاد است، لیکن هر یک نعمتی که برای ما و شما داده است همیشه منت نکرده است. هر یک نعمتی که من برای شما پیاز دادم، برای شما چسبناک دادم، برای شما سیب دادم، گفته پروردگار منت نکرده است همیشه. هر مخلوقی که منت میکنند دلالت به بزرگ بودن همون مخلوق میکنند. الله تعالی میگوید که الله الذی جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. الله تعالی ذات است که برای شما شب داد تا اینکه در شب آرام کنید. ببینید تلفن هم نمیشه، خیریت سلام آرام میگیرد، هیچ کس خفته هم نمیاد، یک شب آرام میگیرید. لتسكنوا فيه، تا اینکه آرام میگیرید در شب. والنهار مبصرا، روز برای شما روزی روشن گردانید که میبینید و در آن زیست و زندگی میکنید و از پی رزق و روزی خود میشید. الله تعالی اینو برای شما داد. ثانی گفت که ان الله لذو فضل علی الناس، الله تعالی صاحب فضیلت است به مردم، اینقدر چیزهای بسیار داده است. ولکن اکثر الناس لا یشکرون، لیکن بسیار مردم شکر این نعمت نمیکنند. شب ما برای شما داده تا اینکه آرام گیرید، روز داده تا اینکه از پی رزق و روزی شوید، لیکن بسیار مردم شکر نمیکنند به این نعمت. ببینید، هم نعمت خواند هم منت کرد پروردگار. هر یک مخلوق، هر یک نعمتش که ما گفتیم منت نمیکنند. منت کی کرد؟ الله تعالی الله و رسوله احق ان یمنن. الله تعالی و پیغمبرش حق دارد که منت کند. ما دیگرها را خدا من کرد از منت کرد. یا ایها الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى. ای آنهایی که ایمان آوردگان، خیر و سخاوت و خیر خود را با منت کردن شما بیهوده نکنید. منت درست نیست. بنابراین قول معروف و مغفرت خیر من صدقه یتبعها الاذى. قول خوب، سخن نیکو بهتر از پول و مالی که از پاش منت دارد یا اذیت دارد. لیکن الله تعالی حق دارد که منت بکند. بنابراین منت کرد و ما را امر کرد تا شکر آن نعمت به جا بریم. در جای دیگر در سوره نمل، در سوره مرچه ها، پروردگار عالم اعلام کرده است که شب یکی از مخلوقات پروردگار است که بنده ها را دعوت میکند که به پروردگار عالم ایمان بیاورند. خدا میگوید که الم یروا انا جعلنا اللیل لیسکنوا فیه والنهار مبصرا. یا مراتبه نظر نمیکنند این مردم، آنهایی که ایمان ندارند، به عظمت و جلالت خدا قائل نیستند، یا مراتبه به شب نظر نمیکنند. ما شب را برای آرامی شما گردانیدیم و روز را روزی روشن گردانیدیم. ثانی گفت که ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون. در همین کار ما، شب را برای آرامی شما و روز را برای رزق و روزی شما و روز را روشن گردانیدن ما، علامت‌های هست به آنهایی که به الله تعالی ایمان می‌آورند. کسی خواهد که به الله تعالی ایمان بیارد، مرحمت به شب و روز نظر کند. و در شب اهل نفاق، شخصان گروهیه، اونایی که مسلمان واقعی نیستند، منافق میگویند در اصطلاح شریعت، عبادت کردن به آنها وزنین میشود. پیغمبر خدا گفتند که اثقل الصلاة علی المنافقین صلاة العشاء و صلاة الفجر. وزنین ترین نماز بر منافقها نماز خفتن و نماز بامداد است. اینها به نماز بامداد و نماز خفتن به جماعت نمی‌آمدند. وزنین چرا نبود؟ کسی آمدن اینها را شاهد نبود. اینها به خدا ایمان نداشتند. برای الله تعالی شده به نماز جماعت نمی‌آمدند. برای اینکه دامند که ما مسلمان بینند مردم، گفته برای همین می‌آمدند. بنابراین وقتی که شب فرا می‌گرفت، عبادت خدا برای آنها وزنی نمی‌کرد، چون برای خدا نبود. بنابراین وزنین ترین نماز برای منافقها نماز خفتن و نماز بامداد است. اگر قلب آنها را می‌دانستند شاید باور کرده می‌آمدند جناب رسول صلی الله علیه و سلم. و نماز نافله در شب بهتر از نافله در روز. بنابراین پیغمبر علیه الصلاة و السلام فرمود که افضل الصلاة بعد الفریضه صلاة اللیل. بهترین نماز بعد نمازهای فرض این نماز شب است.
نماز تهجد، نمازهای شب. هر نمازی که در شب است بهتر است از نمازهای نافله روز. بنابراین علاقمندی دلها در شب نسبت روز به پروردگار زیادتر است. دل در شب به پروردگار علاقمندیش بزرگتر است. بنابراین پروردگار عالم پیغمبر خود، حبیب خود، خلیل خود امر کرد که در شب بسیارتر الله تعالی را ذکر کنند، تسبیح گویند، عبادت کنند. قم اللیل الا قلیلا، ای پیغمبر قم اللیل، شب زنده‌داری کن، الا قلیلا، مگر کمترش خود. و در جای دیگر خدا که و من اللیل فاسجد له و سبحه لیلا طویلا، و از شب به پروردگار عالم سجده کن و شب دراز پروردگار عالم را تسبیح کن. سبحان الله، الله تعالی پاک است، عیب ندارد، نقصان ندارد، کمبودی ندارد، پاک است. ذکر کن شب دراز. بنابراین علماها، اولیاها، شخصان صالح و پیغمبران پیروی کردند. فکانوا قلیلا من اللیل ما یهجعون. الله تعالی آنها را تعریف کرد که آنها در شب کم خواب میکردند، عبادت خدا میکردند و در شب نماز ویتر است. والله ویتر یحب الویتر. الله تعالی طاق است، طاق را دوست می‌دارد. نماز ویتر پروردگار عالم دوست می‌دارد و پیغمبر خدا فرمود و صلات اللیل آخر اللیل مشهوده. نماز آخری شب مشهوده است، یعنی فرشته‌ها شاهد میشن. و کدام انسانی که نماز خفتن را در جماعت خواند، پیغمبر خدا فرمود من صلى العشاء فی جماعت فکأنما قام نصف الليل. کدام انسانی که نماز خفتن را در جماعت خواند گویا نصف شب نماز گذاشته است. و من صلى الفجر فی جماعت فکأنما قام اللیل كله. کدام انسانی که شب نماز بامداد، اگر نماز بامداد در جماعت خواند گویا کل شب با نماز گذاشته. و شرطی که هر روز در جماعت خواند. خفتن خواند نصف شب نماز گذاشته نمیشه میشود. اگر بامداد هم در جماعت خواند شب پر رو همین بنده در عبادت گذرانی گفته نمیسته. و در شب یک ساعتی است از غروب آفتاب تا اذان بامداد. کدام بنده که به همون ساعت موافقت کند از نیکی‌های دنیا و از نیکی‌های آخرت، اگر از الله تعالی بپرسد الله تعالی می‌دهد. این چیز در یک هفته فقط یک روز جمعه است. پیغمبر خدا و فیه ساعت، در روز جمعه یک ساعتی هست که کدام بنده که از الله تعالی از نیکی‌های دنیا و آخرت بپرسد مگر الله تعالی می‌دهد. در یک هفته فقط در یک روز جمعه هست. اما بزرگی شب بینید که هر شب یک ساعتی است نامعلوم. اگر بنده دعا کنه الله تعالی دعاش اجابت میکنه. و در سه آخری شب اگر به سه قسم تقسیم کنید، در قسمت سیومین شب الله تعالی به آسمان دنیا میفراید، چه خیلی که به بزرگی و عظمت خودش لایق است. ثانی میگوید که کی عبادت میکند من قبول میکنم، کی میپرسد من میدهم، کی مغفرت میپرسد من گناهش را مغفرت میکنم. در روایت بخاری و مسلم. هر شب است، هر شب. این شب ساعتی آخری شب یک وقت است که حتی حیوان‌ها هم خواب میکنند، حتی دودها خواب میکنند، شخص‌های عبادت کننده هم خواب میرن. کم آدم‌ها میمونند که پروردگار را در این ساعت عبادت کنند. و القرآن نزل علیه. قرآن هم برادران عزیز شبانه نازل شد، روزانه نه. انا انزلناه فی لیلة مبارکه. ما قرآن را در شب مبارک نازل کردیم. و افضل زمن لتلاوته هو اللیل. قرآن که خدا در شب نازل کرد، باز بهترین زمان برای تلاوت قرآن شب است. خدا گفت ان ناشئة اللیل هی اشد وطئا و اقوم قیلا. یه مرتبه خواب کرده گشته بیدار شده قرائت کردن قرآن برای موافقت زمان و قلب بسیار زمان مناسب است. یعنی زمان تا تلاوت میکنند قلبتون میفهمد موافقت. بعضی انسان قرآن میخونند قاری عزیز معناهاشو نمیدونند، اون معنی ندارد. این خدا میگوید در شب قرآن خواندن ان ناشئة اللیل اشد وطئا، بسیار موافقتش سخت‌تر است موافقت زبان و موافقت قلب. گفته پروردگار عالم بیان کرده است. و در شب شبی هست با نام قدر که بهتر از 1000 ماه عبادت است.
از 83 ساله عبادت را یک شبه عبادت بهتر است که این در روز نیست. در روز یکان روزی نیست که عبادت همان روز از 83 ساله عبادت بهتر شده که در شب هست، شب قدر است که در دهه آخری ماه مبارک رمضان است و شب با تاریکی خودش مفزع است، یعنی ترساننده است، دهشتناک و وحشتناک است. پیامبر خداوند کسی که هر شب 2 آیت آخری سوره بقره را اگر قرائت بکند از بدیهای شب ایمن میماند. یعنی آمن رسول تا لا یکلف الله نفسا الا وسعها 2 آیت اگر قرائت کنید، روایت بخاری مسلم است، در شب از بدیهای شب در امنیت میماند. و در ابتدای شب، در سرشوی شب شیطان ها پراکنده می شوند. بنابراین پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه اذا کان جنح اللیل فکفوا صبیانکم، اگر سرشوی شب شود فرزنداتان را نگاه دارید و کوچه ها سرزنتیتان، چون که این وقتی که شیطان ها پهن میشن، منتشر و پراکنده میشن. و اگر قسمی از شب آمد ثانی معلش خالی گذارید. یعنی ابتدای شب وقتی پراکنده شوی شیطان ها هست و در نماز بامداد فرشته های روز و فرشته های شب جمع میشن. فرشته های روز از جانب خدا میفرایند و نماز بامداد خوانده وظیفه‌ای که خدا فرموده است از پیام میشن. فرشته های شب پیش از آن که به نزد خدا اخبار شب را حالا که خدا میداند برآورند، نماز بامداد همراهی امام میخوانند. بنابراین خدا که این قرآن الفجر کان مشهودا، قرائتی که در نماز بامداد قرائت کرده میشه فرشته ها شاهد میشه. فرشته ها آمده به امام اقتدا میکنند. و خواب از نعمت‌های عظیم پروردگار است. با یکم بغل برای آن محتاج است و به فضل پروردگار الله تعالی از رحمت و منت پروردگار است که خواب در تمام زمان و مکان آسان گردانید. تمام مخلوق بی‌پول از آن استفاده میبرند. مانند دیگر طعام و شراب متاع نیست که مسافر برداشته گردد، یا با پول نیست که کمبغل بیچاره نیافته غمگین شود، و جرم ندارد که شخص بیمار و بی‌قوت و شخصی مثلا پیرانسال برداشته نتوانسته عاجز شود. حاجت‌های انسان لباس، طعام، مسکنی که زندگی میکنه، همسری که زندگی میکنه، اینها همش به پول میشه. طعامی که میخورید به پول است. اگر سفر کنید همراهتان میبردارید. اگر مزد نیاید، پول نیاید، وزنینی میکنند. یا مسکن نیاید، در مهمانخانه‌های ارزان و شرایطش بیزه بیاید که در کوچه ها خواب میکنند. لیکن خواب خودش یک مخلوقی است که بی‌پول است. کمتر رو باید از راه استفاده بلکه چشم‌ها پوشیده میشود و روح برداشته میشود و جسد آرام میگیرد. بنابراین پروردگار عالم و جعلنا نومکم سباتا، ما خواب شما را و بدن شما همچون راحت عطا کردیم. خواب هم نه، خواب هم قسم شب است، چون که اکثر خواب در شب است. بنابراین خواب روزانه فایدهش کم است. اگر در روز 5 ساعت خواب روید، در شب 1 ساعت خواب روید قوت ایمنی میگیرد. بنابراین اساساً وظیفه‌اش خواب باید در شب که شود. بنابراین در موضوع شب ذکری خواب دور نیست. بنابراین پروردگار عالم خواب را هم که در شب اجرا می شود یکی از علامت‌های بزرگ و قوت پروردگار و عظمت پروردگار خوانده است. در سوره روم خدا میگوید که من آیاته منامکم باللیل و ابتغاءکم والنهار ابتغاءکم. از علامت‌های بودن خدا و عظمت خدا و قدرت خدا خوابتان در شب و در روز از رزق و روزی جستجو کردن. شبانه خواب کردن شما و روزانه مهنت کردن شما دلالت به عظمت خدا و بزرگی خدا میکنند. در سوره روم این اگر کسی میفهمد با آنها دلالت میکنه، کسانی که نمیفهمد برای آنها دلالت نمیکنه. انسان پروردگار عالم با خواب میمراند و کی وقتا که الله تعالی خواست بیدار میکند. اگر خواهد تقدیر پروردگار تقاضا کرد که از خواب بکف 300 سال و با سال شماری دیگر 309 سال خواب کرد. 300 سنین ازدادوا 9 در سوره کهف قرآن کریم است. خدا فرمود 300 سال و در سال شماری دیگر 309 سال خواب کرد.
ما بیدار شدم بسیار خواب کردم. هست ما بعضی انسان‌های شاهد شدیم یک ساعت دو ساعت خواب رفتگی ها یک خواب کردگی یا مثلا بعضی ها با مثلا بیماری مثلا تقریبا یک ماه دو ماه خواب کردگی ها هست. پروردگار این ذکر کرد و خودی الله تعالی خواب نمی‌کند. در سوره رحمان خدا میگوید یسأله من فی السماوات والارض، تمام آنهایی که در آسمان و در زمین هستند از الله تعالی میپرسند. کل یوم هو فی شأن، هر روز الله تعالی در کار است، دعای این اجابت میکند و این رزق میدهد، جان میگیرد، این تولد میکند و بیمار میکند، برای این شفا میدهد، دعای دیگرش قبول میکند. تمام دنیا، نه فقط انسانیت، فرشته ها، انسانیت، جن ها، تمام مخلوقات و موجودات و بحر و از چهار یکش زمین است. سه دیگرش اقیانوس و بحرها در آن یک مخلوقاتی هست که شما نمیدانید. در آسمان چقدر مخلوق، همه همین که پروردگار بس و جواب دارد. الله تعالی خواب نمی‌کند، بنابراین پیامبر خدا گفتند ان الله لا ینام، الله تعالی خواب نمی‌رود و لا ینبغی له ان ینام، برای خدا ممکن نیست که خواب رود. خدا خواب رود آسمان بر بالای زمین می‌افتد، خدا خواب رود بحر بر بالای زمین طغیان می‌کند و لا ینبغی له ان ینام، برای خدا اجازه نیست که ممکن نیست که خواب کند. یخفض القسط و یرفع، ترازوی بنده میبردارد و میفرارد. عملی صالح کنی ترازو تو وزن میشد، عملی گناه کرده ترازوی بد تو وزن میشد. ترازوی نگاه میداشتگی ذات الله تعالی است و عملی بنده ها به نزد خدا برداشته میشد، عملی شبانه‌شان برداشته میشد، عملی روزانه‌شان برداشته میشد. پروردگار همیشه خواب بیدار است، خواب نمیکند. حتی در سوره بقره آیه کرسی خدا گفت که لا تأخذه سینه ولا نوم، خدای غنبم نمیگیرد و خوابم فرا نمیگیرد، غنبش هم نمیگیرد. همیشه قایم و بیدار و زنده است جل جلاله. اگر خدا خواب رود دعای ما کی اجابت میکند؟ اگر پروردگار خواب کند محتاجه که عین زمان خدا میگوید امن یجیب المضطر اذا دعا، خدا میگوید شخص مضطر، شخص مجبوری که دیگر یگان جای تکیهگاهش نماند، دیگر یگان کسی آدم میپرسیدگیش نماند غیر خدا، کی روی دعاش اجابت میکند؟ اله مع الله، همراهی الله تعالی خدای دیگر هست؟ البته که نیست. بنابراین پروردگار خواب نمیکند و بنده وقتی که خواب میکند شیطان حرکت میکند و بنده ضرر رساند. بنابراین پیامبر خدا گفتند که من قرأ آیة الکرسی قبل نومه لم یزل علیه من الله حافظ و لم یقربه شیطان حتی یصبح. کدام آدمی که پیش از خواب کردن صبح آیه کرسی را بخواند، شیطان همیشه از جانب الله تعالی و همان بنده محافظ هست، محافظت کننده هست و تا سحر شیطان برای او نزدیکی کرده نمیتواند. و خوابی نغز، خوابی نیکو، خوابی خرسند کننده از جانب الله تعالی هست و خوابی بد، خوابی غمگین کننده، خوابی که در آن بنده گناه میکند اون از جانب شیطان است. پیامبر خدا گفتند کسی خوابی نیک بیند شکر الله تعالی گوید، الحمدلله گوید و با آن خوابی نیک فقط به شخصی دوست داشته‌اش خوابش را محبوب کند. و کسی که خوابی بد بیند توی خواب از شیطان است، فلیبسط عن یساره ثلاثا، در جهت چپش 3 مراتب توف کند، یعنی توف کند 3 مراتب. اگر خوابی بدی غمگین کننده و ترساننده خواب بیند در حال میخیزد و به طرف چپش توف میکند. ثانی 3 مراتب از بدی خوابش پناه میگیرد. پروردگار را از بدی خوابی که دیدم مرا در پناهت نگاه دار میگوید. ثانی به کدام پهلو همان خواب را دیده باشد با پهلوی دیگر خواب میکند. اگر بیدار که شد با پهلوی چپش خواب کرده باشد، بعد توف کردن و بعد پناه جستن با پهلوی راستش خواب میکند و عکسش. با کدام پهلو خواب کرده باشد با پهلوی دیگرش خواب میکند. ولا یحدث بها احد، یگان کسی با موضوع خواب نمیگوید. فإنها لا تضر، ثانی ضرر نمیرساند. کلمه حرف فعل است. فإن پس آن خواب ضرر نمیرساند. زنکا 1000 بار گوید با برامده گفتم میگرد خوابی کنده نگوید، ایمارستان نگوید ضرر نمیرساند. 3 کار اجرا کنید. توف کند 3 مراتبه، چون که شیطان است طرف چپ کند
3 مراتب. ثانی از بدی خوابش الله تعالی پناه طلب کنه. الله تعالی پناه میگه. ثانی پهلوی دیگرش که خواب کند، ثانی هیچ کس رو نگوید و خواب ضرر نمیرسونه. و الله تعالی خواب را در قرآن کریم موت ذکر کرده است. الله یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها. خواب در قرآن کریم موت است. بنابراین چقدر شخصیت‌هایی که خواب کردند و نخستند. و از دعای پیامبر صلی الله علیه و سلم در وقت خوابشان این بود که این امسکت نفسی فرحمها، روایت بخاری و مسلم. پروردگار اگر این شب جان مرا بگیری، جان مرا، نفس مرا رحم کن. گفته دعا میکرد اگر این شب جان مرا بگیری رحم بکن. گفته دعا میکرد. و هر وقتا که بنده خواب میکند شیطان اومده به قفای سرش 3 بند میبند، یعنی پیش راهی رو میگیرد تا اینکه کارهای خیر را اجرا کردن دارد. 3 بندی معنوی هست، البته دیده نمیشود، میبند. پیامبر علیه السلام گفتند که کدام شخصی که از خوابش بخیزد ثانی الله تعالی را ذکر کند، مثلا الحمدلله الذی احیانا بعد ما اماتنا و الیه النشور، حمد الله که ما را بعد از اینکه میرانید زنده گردانید. گفته شکر باید ذکر کند و دیگر ذکرهایی که در کتاب‌ها آمده است، ذکری بیدارشوی از خواب از اون ذکرها را کند. یکی از آن 3 بندی که شیطان بند بسته است کشوده میشه. اگر طهارت کند گفتن دومین بند کشوده می شود. ثانی 2 رکعت نماز گزارد، 3مین بند کشوده می شود. فاصبح نشیطا طیبا نفسی، همان روز سرغیرت با حرکت با طبع خوش سحری می کند. و الا خبیث نفسی کسلا، کدام آدمی که این 3 کار اجرا نکند از خوابش میخیزد نفسش پلید است و تنبل است، طبعش خیره است، همین گونه ببینید حس کرده میشه. کسی که اگر این کارها را اجرا کند واقعا سبوکی، خوشبختی، طبع خوش، این چیزها را حس میکند. و بیدار شدن از خواب نعمتی که تقاضای شکر میکند. بنابراین پیامبر خدا وقتی که از خواب بیدار میشدند میگفتند که الحمدلله، حمد به اللهی که ما را زنده گردانید بعد از اینکه میرانید. و کدام آدمی که شبانه خواب کند و تا سحر دیگر بیدار نشود، مقصد نماز شب نخواند، شیطان گفتند به گوشی او پیشاب کرده است. و پیامبر خدا وقتی که سحر میخستم اولین کاری که میکردم بعد ذکر خدا مسواک میکردم، دهانشان را تازه میکردم، حالا که بوی جنابی دهان جناب رسول الله هم در خیاطشان هم بعد نمازشان فقط خوشبوی میاد. دیگه همچون برای تعلیم امت که عادتا انسان خواب کند دهانش بوی میگیرند، برای تعلیمات امت که پیامبر خدا از همین دنیا 2 چیز برای ما معقول شد. یکیش خوشبوی بودن. عطیل‌های ارزانه که دماغ نمی‌سوزند استفاده بودن برای حرام است. خود چطور بیازه خود بگیری برای عطیل ارزانی بردای استفاده بود. عطیل‌های بودنی که استفاده می‌برن بعضی‌ها نمیشه در عطیل‌ها مقصود شریعت خوشبویی استفاده بردن و آمدن با مسجد و مقصد اینه که دیگریان بینها اذیت نبینن. اون عطیل‌ها اذیت می‌کنن. بنابراین پیامبر خدا برای تعلیم امت هر وقت که از خواب میخستند دهانشان را با مسواک که خوشبویی میداد خوشبویی میکرد. و کسی که از خواب بیدار شود الله تعالی را ذکر کند و دستش را 3 مراتب شوید. زیرا که وقتی انسان خواب نمیداند که دستش در کجا شب گذرانیده است، برای اینکه وقتی که به دهانش آب میگیرد بار میکروب به دهان نرفتن، پیامبر خدا امر کردند که اول 3 مراتب دستش را شوید. ثانی بعد از اینکه دهانش را میشد به بینیش آب گرفته سخت به دماغش کشیده افشاند. فإن شیاطین یبیتون علی خیشومه، چون که شیطان‌ها در بینی انسان شب میگذارند. وقتی که آب گرفته میافشانید سبب میشه. وسوسه شیطان ضعیف شیطان از دیگر میاد. جای خوابش عین خاموشه و ایران میکنه. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم واقعا اگر به گفته‌هایشان و گفته‌های قرآن نظر کنیم، همه آن دعوت به آن می‌کند که در این دنیا یگانه الله تعالی را عبادت کنیم. من امروز درباره شب
از ابتدای صحبت تا این دم درباره شب صحبت کردیم که یکی از مخلوقات عظیم است و حتی پروردگار برای مبارزه دعوت کرده است. کی؟ الله تعالی شب را آفرید. کی میتواند که شبی که خدا آفرید است روز به بر گرداند؟ یا اگر الله تعالی شب بر دوام گرداند کی روز آورده میتواند غیر الله تعالی گفت؟ پیغمبر خدا فرمود من تعال من اللیل، کدام آدمی که نصف شب بیدار شود ثانی گوید لا اله الا الله وحده لا شریک له، نیست معبودی بر حق غیر الله تعالی، خدای حقیقی نیست غیر الله تعالی، او یگانه است، شریک ندارد و او بر همه کار قادر است. الحمدلله، حمد الله، سبحان الله، الله تعالی عیب و نقصان ندارد، کمبودی ندارد. و لا اله الا الله، تاکید غیر الله تعالی دیگر خدای بر حق نیست. الله اکبر، الله تعالی از همه بزرگ است. ولا حول ولا قوة الا بالله. و برای اجرای یک کار خیر یا دور شدن از گناه ما قوت نداریم مگر با توفیق پروردگار. اگر گوید ثانی پروردگار گناهان را مغفرت کن یا دعا کند، دعاش اجابت است. حدیث بخاری است. در جاگه خواب همین دعای که ما آدمی که نیست میشه بیدار شده ما 10 بار بیدار شده 10 بار دعای شما قبول است. اینم همین که از خواب بیدار بشه به بزرگی شریعت قائل شده که یکمین بگید لا اله الا الله، غیر الله تعالی دیگر خدا نیست. این شب خدا در چند جای قرآن کریم دلالت به خدا میکند. کسی که شب بیند خدای بیند، یعنی به بزرگی خدا دلالت میکند. زهی ابله که او نوری که خورشید تابان و نوری شمع جویند در بیابان. حضرت مولانا میگه که اون شخصی که واقعا ابله است با نور شمع در بیابان آفتاب نورش جوید. گفت که آفتاب در کجا باشد؟ اگر شمع در سرها کاوت آفتاب این آدم ابله است. یعنی مقصود اینه که الله تعالی از آفتاب هم روشن‌تر است. برای اثبات آفتاب شرط نیست که کافتکار کنید. برای اثبات آفتاب بنابراین پیدایی حق حضرت بیدی میگم پیدایی حق ننگ دلایل نپسندد. خدا کریم، خدا آیا حق است یا بزرگ است. پیدایی حق ننگ دلایل نپسندد. حاجتی دلیل آوردن نیست بودن خدا. آفتاب نه چیزی است که جویی به چراغش، آفتاب یک چیزی نیست که به چراغ کدی کاوی جا روشن. خدا از آفتاب هم روشن‌تر است، معلوم‌تر است. و فی کل شیء له آیه، هر یک چیزی که می‌بینید همون چیز علامت به بودن خدا است. الله سبحانه و تعالی برای هر یکی ما و شما توفیق بندگی دهد. در چند جای قرآن خدا در یک مرتبه به این شبیه که ما آفریدیم نظر نمی‌کنند گفته است. الله تعالی ما از جمله تفکر کننده در خلق خدا بگرداند، از جمله خدا رو میشناختگی بنده ها گرداند، از جمله شخصیتی از خدا میترسند از آنها گرداند. پروردگار عالم دیاری و تمام نعمت‌های مادی و معنوی خود فراوان بگرداند و تمام بلای آفات از سر سرزمین ما ببرد. الله تعالی برای هر یکی شما که از دور و نزدیک برای شنیدن سخن خدای پیغمبر آمده مراد و مقاصد نیکی شما را الله تعالی حاصل گرداند. صلی الله علیه و